درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش کار بسیار جذاب و زیبای ماندالایی، ماندالا دختر بالرین. من برای بافت این ماندالای بسیار زیبا از کانوای مرسریزه استفاده کردم. میتونید اگر بخواید نخهای ظریفتر مثل یارن آرت ویولت هم استفاده کنید که نخ بسیار ظریفی هستش و بسیار زیبا میشه برای اون رو تبدیل کنیم به یک دریم کچر. قلابم هم شماره 2 بود. حالا شما متناسب به نخی که استفاده میکنید قلابتون رو هم انتخاب کنید. با نخی که بافتم 45 سانتی متر قطر این کار هستش. من نخم در دو رنگ، یک رنگش رو خود دختر بالرین رو با رنگ سفید بافتم و اطرافش رو اومدم با همون نخ مرسریزه ولی نخ کلاسیکی که چند رنگ هست استفاده کردم. دیگه رنگ بندی اون کاملا سلیقه‌ای، میتونید حتی اون رو تک رنگ ببافید. کار بسیار زیبایی هستش. امیدوارم که از بافت این کار زیبا خوشتون بیاد. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، اون رو برای دوستاتون به اشتراک بگذارید و سابسکرایب هم که حتما یادتون نره. بریم با هم دیگه پارت اول این آموزش بسیار زیبا و حرفه‌ای رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید. 1 2 3 زنجیره. این 3 زنجیره برای من به عنوان یک پایه بلند هست و درون حلقه میام 5 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5 که با این 3 تا زنجیره میشه 6 تا پایه بلند که من اینجا بافتم. در ادامه بافت یک زنجیره میزنم، درون حلقه میام یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا اینجا دوستان من میام سومین زنجیره شروع رجم رو بهش یه مارکر میدم که ابتدای رجم رو داشته باشم برای راحت تر شدن و اینکه حالا گم نکنه. خب یه مارکر دادم بهش. بافت رو ادامه میدم. میام روی این پایه بلند هایی که الان اینجا بافتم از همین سمت شروع میکنم و دور پایه بلند اول یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. پس روی 2 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو بافتم. حالا میام درون حلقه یک پایه بلند میبافم و روی پایه بلند هایی که حالا اینجا داشتم یک پایه بلند رو رها میکنم. این پایه بلند رها میشه. پایه بلند بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. پایه بعد یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، یعنی روی 2 تا پایه بعد هم به همین صورت و یک زنجیره میزنم. حالا میام بست میزنم. ببینید این 3 تا زنجیره‌ای هست که ما داریم. 1 2 3. من روی زنجیره سوم بست زدم ولی روی زنجیره مارکر زدم، عذر میخوام، ولی میام اینجا برای بستم 1 2 روی دومین زنجیره پایه بست میزنم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. میتونم نخ حلقه‌مو یه مقدار بکشم. خب حالا این مارکر رو در میارم. پس روی زنجیره دوم شروع رج یک پایه بست زدم. برای شروع رج دوم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلندم. من میام به زنجیره سومی که زدم یک مارکر میدم و 3 تا زنجیره دیگه میزنم برای فاصله. 1 2 3. رو هم 6 تا زنجیره اینجا زدم. حالا میام دور 5 تا پایه بلند بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم از اولین پایه به صورت برجسته از رو.
1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافتم. 3 زنجیره میزنم. 1 2 3. در ادامه بافت در فضای تک زنجیره قبل، این پایه کوتاهه، این فضای تک زنجیره قبلشه، میام یک پایه بلند ساده میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. پایه کوتاه فضای تک زنجیره‌ای بعدی رو رها میکنم و دور پایه بلند اول به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. 1 زنجیره میزنم. دوباره روی همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. در واقع یه پایه وی شکل بافتم. 1 زنجیره میزنم. پایه بعدی میام یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 زنجیره 3 بار تکرار میکنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. 3 بار تکرارش کردم. و پایه آخر میام پایه وی شکل میبافم. یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. و پایه وی شکلمون رو که بافتیم 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا مارکرم رو در میارم و بست میزنم روی زنجیره سوم از اون 6 تایی که همین که بهش مارکر دادیم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. حالا برای شروع رج سوممون میایم دور همین پایه که 3 تا زنجیره هست به صورت برجسته از رو یک پایه اجازه بدید، یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. 1 2 زنجیره. این کوتاه 2 تا زنجیره برای من حکم یک پایه بلند برجسته از رو داره. ببینید 1 2 3 1 2 به زنجیره دومش میام 1 مارکر میدم و بافت رو ادامه میدم. 2 تا زنجیره دیگه میزنم. 1 2. در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. دور پایه اول به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. حالا دور پایه سوم ابتدا یک پایه بلند برجسته از رو بافتم و این پایه بلندی رو که بافتیم میکشم میارم جلو. حالا همون پایه گندمیش رو میگیرم. یک پایه بلند ساده میبافم و در ادامه دور همون پایه سوم یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. شکل بافته اون ابتدا روش یک پایه بلند برجسته از رو بافتم، روی گندمیش اومدم یک پایه بلند بافتم و همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه بافتم. دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، 1 و 2. 2 زنجیره میزنم. در فضای 3 زنجیره ایش یک پایه بلند میبافم. 1 2 زنجیره. دور پایه بلند به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. در فضای 3 زنجیره بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. حالا اینجا ما 7 تا پایه بلند داریم. دور این 7 تا هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره. فاصله تکرار میکنم 7 بار. 1
2 زنجیره، 3 زنجیره، 4 زنجیره، 5 زنجیره، 6 زنجیره و پایه هفتم. 7 پایه بلند برجسته از رو که بینشون 2 زنجیره فاصله است. بعد از پایه بلند هفتم رو که بافتم 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای 3 زنجیره‌ای 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، مارکر رو در میارم، بست میزنم همون جای مارکر که میشه پایه بلند زنجیره دوم شروع رجم. به این صورت پایان رج سوم. برای شروع رج چهارم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلندم و به زنجیره سوم 1 مارکر میدم. دور همین پایه 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم. پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2 زنجیره میزنم. حالا اینجا رو دقت کنید دوستان، ببینید ما اینجا 1 2 3 تا پایه بلند برجسته از رو داریم، 1 پایه بلند ساده، 3 پایه بلند برجسته از رو. میام دور پایه اولش، ما اینجا علاوه بر این که توی رج سوم بافت میزنیم، میایم روی رج دوم این 5 تا پایه بلندی که داریم، 2 تا پایه اول، پایه وسط رها میشه، 2 تا پایه آخر، هر کدوم بافت انجام میدیم. دقت کنید روی پایه بلند اول توی رج سوم میام 2 تا پایه بلند ساده میبافم روش، 1 و 2. حالا دور همین پایه توی رج سوم همین پایه که 2 تا پایه بلند روش بافتم، 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم، میام توی رج دوم این 2 تا پایه اول، 1 2 روی پایه اولش 1 پایه دوبل برجسته از رو نیمه، 2 بار نخسر قلاب. پایه بعدیش همچنان توی رج دوم 1 پایه دوبل برجسته از روی نیمه، یعنی 2 تا پایه‌اش رو هر کدوم 1 دوبل برجسته از روی نیمه بافتم. و حالا میام توی رج سوم، پایه بلند برجسته سوم میشه قبل از این پایه بلند ساده ای که بافتیم، 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. حالا این نخ‌ها رو یعنی 4 تا پایه دوبل 4 تا پایه برجسته نیمه بافتم، همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه. پایه بعدی میشه پایه بلند ساده‌مون، روش 2 تا پایه بلند میبافم، پایه بلند ساده، 1 و 2. به قرینه تکرار میکنم. ابتدا روی حالا این 3 تا پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه، دوباره میام 2 بار نخسر قلاب توی رج دوم این 2 تا پایه آخر که از 5 تایی که کنار هم بافته بودیم، پایه اولش میشه یعنی پایه چهارم، 1 دوبل نیمه، 2 بار نخسر قلاب، پایه بعدی اشتباه نریم توی رج دوم 1 پایه دوبل نیمه دیگه بافتم. حالا میام روی رج سوم این پایه بلند آخر از این دسته تو این قسمت 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه دیگه میبافم، همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه. حالا همین پایه آخر که الان بلند برجسته از رو بافتم میکشم میارم جلو، گندمیش رو پیدا میکنم،
و 2 تا پای بلند ساده اینجا می بافم. 1 و 2. بدنه شکل دخترمون رو داریم می بافیم به این صورت. حالا 2 تا زنجیره. اینجا ما 11 تا پایه بلند داریم که بینشون 2 تا زنجیره فاصله داریم. حالا من میام دور هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم. به این صورت که دور پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 1 و 2 زنجیره. این الگو رو تکرار میکنم روی 11 تا پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره تکرار میکنم، 2 پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. به همین صورت ببینید 3 تاش رو بافتم، نشون بدم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. روی 8 تا پایه بعد به همین صورت هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم و 2 تا زنجیره فاصله میدم تا روی این پایه آخر کامل کنیم. و پایه 11 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا. ببینید بافت رو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 بار الگو رو تکرار کردیم. در آخر 2 تا زنجیره میزنیم و مارکرمون رو در میاریم، بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج که حکم یک پایه بلند رو برامون داشت. میشه شکل بافتمون در پایان رج 4. برای شروع رج 5 میام 1 زنجیره میزنم، دور همین پایه 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه و همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه بافتم و میام به این خوشه یه مارکر میدم. در ادامه 1 زنجیره میزنم. حالا این پایه دوم که الان روش بلند نیمه دوم رو بافتم، میام 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. توی دسته بعد پایه اول 1 بلند برجسته از روی نیمه، همه رو یکی میکنم و 1 زنجیره بهش میدم. دور همین پایه دوم که الان 1 پایه بلند بافتم، دوباره 1 بلند برجسته از روی نیمه، پایه بعد 1 بلند برجسته از روی نیمه، همه رو یکی میکنم، 1 خوشه دیگه و 1 زنجیره میزنم. حالا دور همین پایه که الان 1 نیمه بافتم، 1 بلند برجسته از رو کامل میبافم، 2 زنجیره میزنم. حالا روی 2 تا پایه بلند ساده‌ای که داریم، ابتدا دور پایه اولش 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. پایه بعد 1 پایه بلند نیمه ساده و همه رو یکی میکنم. اینا رو دقت کنین. دور خوشمون میام 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. روی 2 تا پایه بعدی ابتدا 1 پایه بلند نیمه، پایه بعد 1 پایه بلند نیمه، 2 تا پایه بلند نیمه بافتم، یکی کردم، 1 خوشه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. دور خوشم 1 پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. روی پایه بعدی 1 پایه بلند نیمه، پایه ساده، پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه، همه رو با هم
یکی میکنم، یک خوشه. چه شکل بافتمون. در ادامه 2 تا زنجیره، 1 2. ادامه دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم به صورت کامل، یک زنجیره میزنم. حالا دوستان از اینجا به بعد یک الگویی رو میگم تکرارش میکنیم تا آخرین پایه بلندی که داریم. 21 پایه ادغام باید ببافیم، یعنی باید 21 خوشه داشته باشیم. به چه شکل؟ به این صورت که دور همین پایه‌ای که الان پایه آخر رو بافتم، یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. اینجا شروع اولین خوشمون هستش. برای بافت خوشه بعدی پایه بلند اول روی همون پایه‌ای بافته میشه که پایه آخر خوشه قبل رو بافتیم، به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه، دسته بعد پایه اولش یک پایه بلند نیمه برجسته از رو، همه رو یکی میکنم، یک زنجیره. بین خوشه ها هر کدوم یک زنجیره فاصله است. خوشه بعدی رو که بخوام ببافم دوباره روی همین پایه‌ای که الان پایه آخر رو بافتم، یک پایه بلند نیمه، پایه بعد یک پایه بلند نیمه دیگه، یکی میکنم، یک زنجیره فاصله. تکرارش میکنم از همین پایه یک پایه بلند نیمه برجسته، دسته بعد یک پایه بلند نیمه برجسته از روی دیگه، یکی میکنم، یک زنجیره و ادامه میدم این الگو رو. یک پایه، یعنی روی هر پایه 2 بار بافت انجام میشه. یک پایه بلند نیمه، پایه بعد یک پایه بلند نیمه برجسته دیگه، یکی میکنم، یک زنجیره. و به همین صورت این الگو همونطور که گفتم باید تکرار بشه. در نهایت 21 خوشه داشته باشیم. یک زنجیره از همین پایه، یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، یک خوشه، یک زنجیره. خب این الگو رو به همین صورت تکرارش میکنیم تا به پایه آخر برسیم. 21 خوشه باید ببافیم. خب به این صورت من 21 خوشه رو بافتم. ببینید این فضای 2 زنجیره‌ای که زدیم، پایه اولش که یک پایه بلند کامل بافته بودیم که هیچ، از اینجا شروع میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 و 21. حالا 22مین خوشه رو میبافیم روی ابتدا روی همین پایه آخر. یک زنجیرش رو هم زدم، یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، میایم ابتدای بافتمون. ببینید این 3 تا زنجیره‌ای که داشتیم منتها این پایه روش بافته شده، میکشم میارم جلو پشتش، اینجا روی اون 3 تا زنجیره منظورم هست، زنجیره شروع رج، یک پایه بلند نیمه دیگه، همه رو با هم یکی میکنم و 22مین خوشه رو اینجا میبافم. یک زنجیره میزنم، میام بست میزنم روی مارکرم رو در میارم، خوشه اول که بهش یک مارکر داده بودم. پس در نهایت ما 22 تا خوشه بافتیم. به این صورت این میشه شکل بافتمون تا به اینجای یعنی پایان رج 5مون. برای شروع رج 6م یک زنجیره میزنم، دور همین خوشه‌ای که بافتم کامل میگیرم و 5 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو. 1 2 3 4 و 5. قلاب رو در میارم، بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافتم و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. 2 زنجیره میزنم، دور خوشه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره، دور خوشه بعدی با 3 تا پایه بلند یک خوشه میبافم. 1
2 پای بلند برجسته از رو، 3 قلاب رو در میاریم، بست میزنیم روی اولین پای بلند و یک ذرتی، 2 زنجیره. دور پای بلند بعدی به صورت برجسته از رو یک پای بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، دور خوشه بعدی یک پای بلند برجسته از رو نیمه، دور پای بلند بعدی یک پای بلند برجسته از رو نیمه، یکی میکنم یک خوشه، دور همین پایه رو دوباره میگیرم، یک پای بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم، در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، دور خوشه 5 تا پای بلند برجسته از رو میبافم، 1 2 3 4 و 5. دقت کنید اون رو تبدیل به پای ذرتی نمی کنم، فقط 5 تا پای بلند برجسته از رو بافتم، در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه می بافم، یک زنجیره می زنم، دور پای بلندم یک پای بلند برجسته از رو، دور همین پایه یک بلند برجسته از رو نیمه، عذر میخوام اینجا، دور همین پایه دوباره یک پای بلند برجسته از رو ولی پشتش میبافم نیمه، دور خوشه یک پای بلند برجسته از رو نیمه و یکی میکنم یک خوشه، 2 زنجیره میزنم، دور پای بلند بعدی یک پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، دور خوشه با 3 تا پای بلند یک ذرتی، 1 2 و 3، بست میزنیم روی اولین پای بلند، یک ذرتی، 2 زنجیره. حالا دوستان الگویی رو که از اینجا بهتون میگم باید تکرارش کنیم تا آخر رجمون، به این صورت که دور 11 بار باید تکرار بشه، دور خوشه بعدی یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم، دور خوشه بعدی با 5 تا پای بلند برجسته از رو یک ذرتی میبافم، 3 4 و 5، بست میزنیم روی اولین پای بلند یک ذرت، 2 زنجیره و الگو تکرار، دور خوشه بعد به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، 2 زنجیره، دور خوشه بعدی با 5 تا پایه بلند یک ذرتی، 1 2 3 4 و 5، تبدیل به یک پای ذرتی، 2 زنجیره، دور خوشه بعد یک پای بلند میبافم و این الگو رو تکرار میکنم، 2 زنجیره، پای بلند برجسته از رو بود، خب یک بار دیگه هم بگیرم، دور خوشه بعد با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافیم، به صورت برجسته از رو هست پایه بلندها، و پنجمیش تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی، 2 زنجیره میزنیم، دور خوشه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و الگو تکرار. الگو رو تکرار میکنیم تا به خوشه آخر، پایه های آخر که رسیدیم. در نهایت ما باید دوستان دقت کنید این ذرتی هست که با پایه بلند بافته شده، به این کار ندارم، از اینجا حساب میکنم. در نهایت باید 10 تا پایه ذرتی بافته باشم، 11 تا پایه بلند برجسته از رو کامل کنیم. خب ببینید دوستان، یه دونه پایه خوشه برامون میمونه در آخر که روی اون هم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. حالا اینجا رو ببینید، بشماریم چند تا بافتیم. از پایه بلندی که شروع به بافت کردیم میشمارم: 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 تا پای بلند برجسته از رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا پایه ذرتی داریم. در ادامه میایم بست میزنیم روی اولین پایه ذرتی و به این صورت رج رو به اتمام میرسونیم. بعد شروع رج هفتم، یک زنجیره میزنم، دور همین ذرتی یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و میام به این پایه کوتاه هم یک مارکر میدم. یک زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3. یک زنجیره. دور پایه بلند به صورت برجسته از رو با 4 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم. 1 2 3 و 4. بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون و یک پایه ذرتی. یک زنجیره. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. دور ذرتی یک کوتاه برجسته از رو میبافم. یک زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. دور پایه بلندم با 3 تا پایه بلند برجسته از رو یک ذرتی میبافم. 1 2 و 3. بست روی اولین پایه بلند از این دسته یک ذرتی. یک زنجیره. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند میبافم. 1 و 2. 2 زنجیره. دور خوشه اول یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. دور پایه بلند یک پایه بلند برجسته از روی نیمه. یکی میکنم یک خوشه بافتم. دور همین پایه رو یک پایه بلند میبافم به صورت کامل به این صورت. 4 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاهی که اینجا دارم یک پایه بلند نیمه میبافم. اینجا 5 تا پایه بلند داریم. دور اولین پایه بلند به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه یکی میکنم یک خوشه میبافم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم به صورت برجسته از رو. 1 2 و 3. همه رو یکی میکنم یک خوشه و دور پایه آخر یک پایه بلند نیمه برجسته از رو. روی پایه کوتاه هم یک بلند ساده نیمه و یکی میکنم یک خوشه. جا رو دقت کنید. 4 تا زنجیره میزنم. دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از رو. پشت همین پایه بلند میکشم میارم جلو یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. دور خوشه بعدی هم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه و یکی میکنم یک خوشه. 2 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند میبافم. 1 و 2. یک زنجیره میزنم. دور پایه بلندم یک ذرتی میبافم با 3 تا پایه بلند برجسته از رو. 3. تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. یک زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. دور ذرتی یک کوتاه برجسته از رو. یک زنجیره.
در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند، 1 2 3 1 زنجیره، دور پایه بلند به صورت برجسته از رو 4 پایه بلند می بافم، 1 2 3 و 4. اون رو تبدیل می کنم به 1 پایه ذرتی، 1 زنجیره می زنم، در فضای زنجیره 3 پایه بلند می بافم، 1 2 و 3 1 زنجیره می زنم، دور ذرتی، 1 کوتاه برجسته از رو، 1 زنجیره می زنم، در فضای زنجیره 3 پایه بلند می بافم، 1 2 و 3 1 زنجیره می زنم. دور پایه بلند دوستان الگویی رو که می بافیم دیگه تا آخر رج تکرار هست، به همین صورت که دور پایه بلندم با 5 تا پایه بلند برجسته از رو 1 پایه ذرتی می بافیم، 3 4 و 5. اون رو تبدیل می کنیم به 1 پایه ذرتی، 1 زنجیر فاصله میدیم. در فضاها هر کدوم 3 پایه بلند، 1 همونطور که گفتم دیگه تکرارش میکنیم تا پایان رج. در همه فضاها 3 پایه بلند میبافیم، 1 زنجیره میزنیم، دور ذرتی ها 1 کوتاه برجسته از رو، 1 زنجیره، در فضای بعد از ذرتی 3 پایه بلند، 1 2 3 1 زنجیره، دور ذرتی با 5 تا پایه بلند، دور پایه بلندم عذر میخوام، با 5 تا پایه بلند برجسته از رو 1 پایه ذرتی، 3 4 و 5 تبدیلش میکنیم به پایه ذرتی، 1 زنجیره، در فضا 3 پایه بلند، 1 2 3 1 زنجیره، دور ذرتی 1 کوتاه برجسته از رو، 1 زنجیره، در فضای بعدی 3 پایه بلند و تکرار 1 زنجیره کامل میکنیم. دور پایه بعد با 5 تا پایه بلند 1 ذرتی، 1 زنجیره، 3 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 کوتاه برجسته از رو، 1 زنجیره و به همین روش الگو رو کامل میکنیم. ذرتی هامون رو که بافتیم در آخر رج 1 ذرتی آخر رو بافتم، 1 زنجیره، فضای آخر میام 3 تا پایه بلندم رو میبافم، 1 2 و 3 1 زنجیره میزنم و بست میزنم روی کوتاه اول رجم که بهش 1 مارکر هم داده بودم و به این صورت رج هفتم رو به پایان میرسونم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست در پایان رج هفتم.